یک فال خاص دیگه مخصوص دلای شکسته، رابطه های پر از عشق یا حتی اونایی که نمیدونن طرف مقابلشون هنوز بهشون فکر میکنه یا نه. سلام به همگی، احوالتون چطوره؟ انشالله حال دلتون عالی باشه. عشقای محشید لطفاً تا انتها همراه من باشین و از جملات تأکیدی که انتهای ویدیو میگم براتون حتما روزانه استفاده کنین و تکرار کنین. خب بیایم با هم بریم سراغ برگای تاروتمون تا ببینیم پیام کائنات برای شما عزیزان دل چیه. خب نیت کنید، توی دلتون نیتتون رو بگید، تکرار کنید. خب بچه اجازه بدید من کامل برگای تاروت رو بذارم، بعد شروع کنم به تفسیرش. بچه یک جمله تأکیدی که به صورت شهودی دریافت کردم، لطفاً این رو یادداشت کنید. عشق الهی مانند نوری در زندگی من است. تکرار این جملات میتونه 21 بار و یا 40 بار در روز باشه. خب کارت ها دارن نشون میدن که طرف مقابلت در حال برنامه‌ریزی برای آیندهشه. اگه هنوز تو رابطه هستین احتمال داره به این فکر کنه که چطور رابطتون رو محکم کنه یا حتی یه قدم بزرگی برداره. اما اگه رابطتون تموم شده هنوز ته دلش منتظر یه نشونه است که بتونه قدمی برای بازگشت به سمتتون برداره. اما باید بدونی که این حرکت از روی فکر و منطق هست، نه عجولانه. اینجا صحبت از یک فاصله است، شاید یه فاصله فیزیکی، شاید هم احساسی. اگه تو رابطه هستی که یه خورده سرد شده، احتمالاً طرف مقابلت داره سعی میکنه از این وضعیت عبور کنه و اون آرامش رو برگردونه. اگه جدا شدین این فاصله براش یه جور زخم بوده، اما انگار داره سعی میکنه باهاش کنار بیاد. اما کنار اومدن هم به معنای فراموشی نیست بچه ها. طرف مقابلتون در واقع درگیر یک دوراهیه، شاید نمیدونه چطور باید احساساتش رو بیان کنه یا تصمیم بگیره که
چه کاری براش و همچنین برای شما بهتره. در واقع اینجا کارت دو چوب دست داره اینو نشون میده که نیاز به یک تصمیم گیری مهم داره و این موضوع هم ذهنش رو خیلی درگیر کرده. تاروت داره درباره کارت اعتدال داره صحبت میکنه. خب میخواد چی به ما بگه؟ در واقع این کارت از یک تعادل و صبر داره صحبت میکنه. اگه تو رابطه هستی باید صبور باشی تا همه چیز به حالت طبیعی خودش پیش بره. یعنی در واقع باید به کائنات اعتماد کنی و ایمان داشته باشی. اگر جدا شدین این کارت میگه که زمان میتونه همه چیز رو درست کنه و انرژی های منفی رو از بین ببره. در واقع این آدم هنوز تعادلش رو پیدا نکرده تو این رابطه. من دارم یک درد عمیقی رو دارم میبینم توی فال شما که نشونش هم 3 شمشیره، قلبی که 3 شمشیر درونش رفته. شاید طرف مقابلت هنوز داره از یه ناراحتی یا جدایی قبلی داره رنج میبره. اگه جدا شدین بدون که این فاصله براش آسون نیست و آسون نبوده، قلبش زخمیه و هنوز یه بخشی از وجودش درگیر این احساساتیه که باهاش درگیر بوده و براش خیلی سخته و همچنان داره رنج میکشه توی این مورد. در واقع دوری شما براش خیلی سخته. فال امروز رو در واقع دارم برای اونایی میگیرم که هم تو رابطه هستن، هم عزیزانی که کات کردن یا یه جدایی افتاده براشون. خب ببین عزیزم، یه شخصیت ثابت و با تعهد. اگر شمایی که تو رابطه هستی بدون که این آدم قصدش جدیه و واقعی بوده برات، اما اگه جدا شدین این آدم از اوناست که وقتی قدمی برمیداره حساب شده عمل میکنه. شاید فعلا حرکتی نمیکنه ولی این سکوتش در واقع یک استراتژی برای فکر کردن برای خودش هست. تاروت داره از یک جدایی احساسی حرف میزنه. انگار یه بخش از قلبش حس میکنه که باید چیزی رو پشت سر بذاره تا به اون آرامشه برسه. شمایی که جدا شدین شاید داره سعی میکنه از این احساسات دور بشه ولی این کار واقعا براش راحت نیست. وای بچه ها، خیلی حواستون رو جمع کنید. تاروت اینجا میگه طرف مقابلتون هنوز داره از دور نگاهتون میکنه. شاید پیام مستقیم نده ها ولی یه حس کنجکاوی زیادی نسبت بهتون داره. پس حواستون رو خیلی جمع کنید. و اینکه حتی ممکنه پیگیرتون هم باشه، حالا از طریق صفحات مجازی باشه و اینا، حتما پیگیرتون هست. کارت ها دارن از یه شروع جدید دارن حرف میزنن بچه ها. اگر تو رابطه هستین شاید یه تغییر بزرگی براتون تو راه باشه. اگر هم که جدا شدین این کارت نشون میده که احتمال یه شروع دوباره براتون هست، اما باید از ته دل بهش ایمان داشته باشین. واسه بعضیاتون هم یه تغییرات ناگهانی داره تاروت در موردش صحبت میکنه که عزیزانی که تو رابطه هستن ممکنه یه بحث یا یه اتفاق بزرگ که همه چیز رو تکون میده، ولی البته برای بهتر شدن این تکون برای بهتر شدنه. اگرم که جدا شدین بدون که این آدم یه شوک بزرگ تو زندگیش رو تجربه کرده. در واقع جدایی شما یه شوک بزرگ براش بوده تو این زندگی که خودش هم باور نمیکنه. خورشید در واقع یه نماد شادی و موفقیته و اینجا داره میگه که یک نشونه از خوشبختی تو آینده شماست و اینو بدونین که هنوز یک نور امید تو دل این آدم هست برای این رابطه. بچه یه خورده به طرف مقابلتون زمان بدین.
یه زمان بدین تا استراحت کنه. به یک استراحت فکری واقعا نیاز داره. انگار از لحاظ روحی خسته است این آدم. در واقع کارت داره میگه که بهش زمان بده تا دوباره انرژی بگیره و بتونه برگرده به این رابطه. شخص مقابلتون انگار که یه بار سنگینی رو به دوش میکشید. حالا نمیدونم توی رابطتون چه چالش هایی رو داشتین. شاید احساس میکنه مسئولیت زیادی تو رابطه داشته یا الان تحت فشار زیادیه، اما این آدم میخواد که این بار رو سبکتر کنه تا بتونه این رابطه رو هندل کنه. به فکر برگشت به این رابطه هست و حتی برای بهبود بخشیدن به این رابطه داره تلاش میکنه. فال امروزمون در واقع در مورد یک فرصت جدید، یک جرقه تازه توی رابطه داره صحبت میکنه که اگه شمایی که تو رابطه هستین یه شروع هیجان تازه‌ای به زندگیتون میاد. اگر هم که جدا شدین احتمال اینکه دوباره همه چیز از نو شروع بشه هست، خیلی زیاده. یه شخصیت قوی و پر انرژی که هنوز احساس قدرت و کنترل داره روی شما، روی این رابطه. شمایی که جدا شدین این آدم هنوز به تو فکر میکنه، ولی در واقع غرورش نمیذاره که راحت برگرده. برای شما احتمال یه پیام یا تماس خیلی زیاده و شمایی هم که تو رابطه هستین به زودی یه خبر خوشی میشنوین. بچه کارت آخر داره در مورد یعنی در واقع از یه تعهد و ارتباط عمیق داره صحبت میکنه که برای شما که تو رابطه ای بدون که این آدم تو رو برای یه آینده جدی میبینه. اگر جدا شدین این کارت داره نشون میده که هنوز احساسات قوی و ریشه‌دار بینتون وجود داره. میخوام یه جمع‌بندی کلی از فال امروز بگم براتون. چه تو رابطه هستی چه جدا شدی، این فال داره نشون میده که احساسات عمیق بینتون وجود داره. شاید یک فراز نشیبایی رو پشت سر با هم گذاشتین، ولی اون انرژی های قویی که تو کاره میتونه شما رو دوباره به همدیگه نزدیک کنه یا رابطتون رو محکم‌تر کنه. ولی خب تصمیم آخر با خود شماست، ولی همیشه به قلبت گوش کن. خب عزیزان دلم، اینم از فال امروزمون. امیدوارم این پیام ها تونسته باشه گوشه ای از دل مشغولیاتون رو روشن کنه و بهتون نشون بده که کائنات همیشه مراقب عشقتون هست. عشق مسیر پر از بالا و پایینه، ولی وقتی با قلبتون جلو برید هیچ مسیری براتون غیر ممکن نیست بچه ها. جمله تأکیدی دیگه‌ای که میخوام بهتون بگم اینه: کائنات صدای قلبم را میشنود. اگر این ویدیو براتون مفید بود یا حس کردین باهاش ارتباط گرفتین حتما لایک کنین تا من هم ازتون انرژی بگیرم. کامنتاتون رو با عشق میخونم، پس برام بنویسید که این فال چقدر با دلتون همخونی داشت. بهم بگید دلتون میخواد موضوع ویدیو بعدی در مورد چی باشه. و یه خواهش ازتون دارم، اگر از این کانال لذت میبرید و میخواین حمایتم کنید سابسکرایب یادتون نره. این کارتون بزرگترین انرژی برای منه تا با عشق بیشتری براتون انرژی بذارم و ویدیو بگیرم و این پیام های زیبا رو به گوش آدم هایی برسونیم که شاید الان منتظر همین حرفا هستن. دوستتون دارم. همیشه به قلبتون اعتماد کنید و تا ویدیو بعدی مراقب خودتون و عشقای قشنگتون باشین. خدا نگهدار.